شروین تو رو خدا بیا من از اینجا ببر. اینا حرف خودشونو میزنن. مامانم قول عهد من عارفو بهشون داده. شروین خواهشن یه کاری کن وگرنه قبل از این عهد خودم رو میکشم. یه کاری کن شروین لطفا. लुट जाना इश्क है. اگه میدونستم که توی کشورم همچین خانم زیبایی داره زندگی میکنه و من میتونم شریک زندگیمو پیدا کنم قطعاً زودتر از اینا برمیگشتم. این دختره کیه؟ اسمش آیسانه. قبلا که بهتون گفته بودم من دوستش دارم مامان. با همینم ازدواج میکنم. اینم باید با خودمون ببریم. مامان مامانمو ندیدین؟ چه خبرت شروین؟ یعنی انقدر حواست پرته یادت رفته سلام کنی؟ بریم دخترم. مامان داری جایی میری؟ آره دارم میرم برای عروسام حلقه بخرم. فردا عقده. باید خریدامونو بکنیم دیگه. باید باهاتون حرف بزنم، کار واجب دارم. باشه پسرم، وقتی برگشتم با هم حرف میزنیم. خاله جان دیر شده، بریم دیگه. بریم. آفرین بیا. چطوری؟ داریم عقد میکنیم. بازم نمیخوای چیزی بگی؟ از گلم خوشت نیومد؟ شروین چی شده گریه میکنی؟ شروین تو رو خدا بیا من از اینجا ببر. اینا حرف خودشونو میزنن. آیسان چی شده؟ شروین مامانم قول عهد من عارفو بهشون داده. بعد از پاتختی داداشم شروین خواهشن یه کاری کن وگرنه قبل از این عقد خودم رو میکشم. یه کاری کن شروین لطفا. تو همچین کاری نمی کنی. گوش میکنی چی میگم؟ خب پس من چی کار کنم؟ تو چی میخوای من عقد کنم؟ تو رو فراموش کنم؟ همه چی رو فراموش کنم؟ بی خودی عاشقت نشدم که فراموشم کنی. از حرفایی که زدی حس کردم هیچ اهمیتی برات ندارم. خب برای چی مامانتو نمیفرستی؟ برای چی باهاش نمیای خواستگاری؟ آیسان من درستش میکنم، تو قصه نخور. چه جوری؟
هر طور شده. दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है. بله واسه عروساتون هم که خرید کردیم. آره ماشاءالله یه خرید حسابی کردیم. واه. اینو ببین، انگشترایی که دوست داشتن رو گرفتم. دوتاش خیلی قشنگه، ولی وقتی داریم عقد میکنیم دیگه چه نیازی به این انگشترها هست؟ ولم کن بابا، من همین 2 پسر رو دارم، نمیخوام هیچی رو دلم براشون بمونه. به بیا داداش، ببین برای عقدت چی کار کردن. مامان باید باهاتون حرف بزنم. الان کار دارم نمیتونم حرف بزنم. اینو ببین، انگشتر نیلوه. اینو برای زیر لفظی میدیم، ولی برای هدیه عروسی 2 سرویس خیلی خوب برای عروسام سفارش میدم. آخه چطوری بگم من نمیخوام با نیلو ازدواج کنم مامان؟ برای چی داری منو مجبور میکنی؟ من باهاش ازدواج نمیکنم. وقتی که من دارم بهت میگم باید با نیلو ازدواج کنی، دیگه چه معنی میده که حرفاتو تکرار کنی؟ من به هیچ وجه با نیلو ازدواج نمیکنم. ازدواجت با نیلو قطعی شده. این انگشتر رو هم باید دست عروسم کنی. این حرف آخرمه. این لباس رو مامان داده، یه تن بزن، باید تو نامزدی همینو بپوشی. ببین وقتی بهتون میگم علاقه به این نامزدی عروسی ندارم برای چی نمیفهمین؟ من با نیلو ازدواج نمیکنم. بابا شروین لجبازی نکن. وقتی میدونی تو این خونه همه چی به حرف مامانه، مگه یادت نیست؟ بابا هم همه چی از مامانمون اجازه میگیره. آخه من کی تا حالا رو حرف مامان حرف زدم؟ همه ی حرفاشو گوش دادم. حداقل برای ازدواجم بذاره خودم نظرمو بدم. منو ببین، منم هستم دیگه. منم دارم به حرف مامان با نیلوانا ازدواج میکنم، پس دیگه تو خودت میخوای با اون ازدواج کنی. تو خودت به اون دختر علاقه داری. من به آیسان قول دادم نه با نیلو نه با هیچ دختر دیگه هیچ وقت ازدواج نمیکنم. اینو به مامان بگو. ببین من حرفتو میفهمم و درکت میکنم، ولی تو اینو یادت رفته که حرف مامان مثل حکاکی کردن روی سنگ شروین. نمیخواد ادامه بدی، خودم درستش میکنم. باشه، اینو پروش کن. باشه ببینم تو خونه مشکلی پیش اومده؟ میگم تو خونتون مشکلی پیش اومده؟ نه اصلا. برای چی این سالو کردی؟ تازه 2 روز ازدواج کردیم ما. باید همه با هم میشستیم غذا میخوردیم، ولی نه، شاید اونا فکر کردن ما باید وقت بیشتری رو با هم بگذرونیم، چون بعداً باید همه با هم غذا بخوریم. از بقیه هیچ گلایه‌ای ندارم، ولی
تو خونه آدمای دیگه ای هم هستن. حالا مامان بابات هیچی، ولی آیسان باید حال زنداداشش رو اقلن میپرسید. باید میومد تو اتاقم. خواهرها از ازدواج داداششون خیلی خوشحال میشن. از اتاق زنداداششون بیرون نمیرن، ولی آیسان اصلا یه دفعه هم نیومده اینجا. تو که میگفتی خواهرت خیلی دوست داشتنی و خیلی مهربونه، خیلی برات عزیزه. حالا داداشش که ازدواج کرده عشق و علاقه رو یادش رفته. الکی داری فکر و خیال میکنی؟ حالا آیسان خوب نیست، تو اتاقش داره استراحت میکنه، برای همین نتونسته بیاد ببیند. اون وقت در مورد مامانت چی میگی؟ انگار خیلی از ازدواج ما خوشحال نیست، در صورتی که ازدواج ما سنتی بوده. اما بازم به زبون ازدواج سنتیه، ما همون میفهمیم، با هم دیگه حرف میزنیم. راستش به خاطر آیسان مامان و بابام خیلی نگرانن، برای همین تو یه همچین حسی پیدا کردی. انگار مامانت بیشتر به فکر دخترشه تا پسرش، برای همین غذا رو داد خدمتکار بیاره و خودش از دخترش مراقبت میکنه. خودم با مامان آیسان حرف میزنم، نمیذارم دیگه ناراحتی برات پیش بیاد. نمیخواد حرف بزنی. از یه خانواده سطح پایین نیومدم که ازشون گدایی توجه کنم. اسم عروس آیسان قباده. خواهر، این دختر کیه؟ شروین، این کارا چیه؟ این دختر کیه؟ اسمش آیسانه، قبلا که بهتون گفته بودم. من دوستش دارم مامان. با همینم ازدواج میکنم. شروین چی داری میگه؟ شروین نمیفهمم، این شوخی ها چیه داری میکنی؟ این برنامه رو شما رو انداختی، شما شوخی میکنی مامان. منظور دختریه که تو با بی حیایی دستشو گرفتی و اومدی اینجا ها؟ چه فکری کردی؟ من اینو قبولش میکنم؟ مجبوری قبولش کنی مامان. سلام مامان. شروین بیا اینجا. داری میری شرکت؟ هر روز میرم، امروز مگه خبریه؟ روزای دیگه فرق داره. هر روز که قرار نیست عقد کنی مگه نه؟ تو خونه الان 1000 تا کار داریم. مامان من که بهتون گفتم اصلا علاقه ای به هیچ کدوم از این مراسم ندارم. علاقه داری یا نداری؟ الانم بهت گفتم تو خونه 1000 تا کار داریم. امشب عقد توه، باید مدارک تو حاضر کنی، باید بشینیم هرچه زودتر از مهریه حرف بزنیم. شما هرچی دوست داری بهشون بگو، من حتما باید برم شرکت، 2 تا جلسه باشه، ولی شب حتما باید زودتر بیای. امشب عقد توه، چرا حواست نیست؟ از دفتر برمیگردم خونه.
تا الان چیزی بهت نگفته؟ نه، ناراحته، ساکته، هیچی هم نمیخوره. بفرما. یه عمر به فکر خوشبختی این دختر بودیم. آیسان با این حماقتی که مرتکب شده خودش باعث ناراحتی خودش شده. اولا بذاریم پاتختی حامد تموم بشه، بعد به ازدواج آیسانم فکر میکنیم. تو حرفتو با مریم زدی دیگه، درسته؟ آره، حرفامو زدم. بعدم خیلی خوشحال شد، بهش ماجرا رو گفتم. البته خودشم میگفت که برای داماد کردن عارف عجله داره. بس خوبه، اینطوری ما هم زود همه چی رو جمع میکنیم. تو از این شروین چیزی نمیدونی نه؟ کیه؟ از کجا اومده؟ نه اصلا. منم این تو اولین بار بود که اسم شروینو از زبون آیسان شنیدم. من خیلی تعجب میکنم سبا، با اینکه تو انقدر تو تربیتش سختگیری کردی چطور شد؟ تو تربیت که سختگیر بودم قباد، ولی نمیدونم کجا حواسم پرت شده که آیسان اومده همچین کاری رو با زندگیش کرده. خیره. برای اینکه بخوام این موضوع رو تموم کنم، راستش بهتر اینه که قباد آیسان زود بفرستیم خونه خودش. حواست به آیسان باشه. خواهش میکنم سبا. اون یه دفعه از اعتماد ما سوء استفاده کرده. این چه حرفیه میزنی قباد؟ نباید در مورد آیسان فکر بدی بکنی. قبول دارم نادونی کرده و از یکی خوشش اومده، ولی چرا یادت رفته که تو رگای آیسان خون من و توئه که جریان داره قباد؟ من مطمئنم اون هیچ وقت کار بدی نمیکنه. خدا کمک کنه همین که میگی باشه. ولی اونطوری که اسم اون شروینو جلوی باباش و برادرش برد، باعث شد آرامش من به کل از بین بره. تو ناراحت نباش قباد. آیسان اونقدر نفهم نیست که برخلاف تصمیم ما کاری بکنه که حرکت زشتی باشه. خدا کنه همین که میگی باشه. چی شده؟ نمیبینه خواهرت چه بی‌محلی میکنه؟ شاید دیگه حرفای من باورت بشه. برای چی اعصاب خودتو خورد میکنی؟ خواهرت داری با این قیافه گرفتنش مراسم منو خراب میکنه و بعد تو از اعصاب حرف میزنی. کسی اونو نمیبینه. تو حواست به خودت باشه، همه دارن نگامون میکنن. یه چیزی هست که تو داری از من مخفیش میکنی. میخوام ببینم تا کی میتونی مخفی نگه داری. چی شده؟ برای چی با این قیافه تو همینجا نشستی؟ مردم ببینن چی میگن؟ که عروسی تک پسرشونه خواهر قیافه گرفته؟
اینطوری نیست مامان، من خوشحالم. اگه خوشحالی به مردم نشون بده، نذار آبروی ما بره. چشم. خوبه؟ بابا این مادر و دختر یواشکی چی دارن به هم میگن؟ آخه چه حرفی به هم بزنیم؟ فقط داشتم دخترمو میدیدم. بابا من از این مادر شوهرای بدجنس نیستم. بعد از ازدواج هر وقت دلت خواست دخترتو ببین، یه دل سیرم نگاش کن، من هیچ مشکلی ندارم. یه جوری حرف میزنی انگار نمیشناسمت. اخلاقتو میدونم که بهت جواب مثبت دادم، چون دختر من عین گل حساسه. میدونم خیلی ازش مراقبت میکنی. ماشاءالله دخترت خیلی خوشگله. عروسمو چشم نزنن. مامان شماها تا حرف میزنین، من برم به مهمونا و بقیه سر بزنم. آره فقط زود برگرد، کلی حرف داریم که بهت بگیم. حتما. سلام، حالتون خوبه؟ امروز از دیروزم قشنگتر شدیم. اگه میدونستم که توی کشورم همچین خانم زیبایی داره زندگی میکنه و من میتونم شریک زندگیمو پیدا کنم، قطعاً زودتر از اینا برمیگشتم. الان دیگه میتونم ازت تعریف کنم. منظورم اینه از رفتارت حس میکنم شاید دیگه برات غریبه نیستم. میدونی چیه؟ خاله به مادرم گفته که دوست داره ما زود ازدواج کنیم. اینو که شنیدم اینقدر هیجان زده شدم که به خودم فکر کردم بیرون منتظرم. منم بگم که با خالت صحبت کنه و همه مراسممون رو زود بگیریم. چطوره؟ ببخشید. خجالت کشید. شروین اینقدر بهم زنگ نزن، کلافم نکن. من نمیتونم بیام بیرون. اگه تو نمیتونی بیای بیرون من میام داخل. خواهشاً تو نه یا آبرو ریزی راه ننداز باشه. تو وایسا، من الان میام. زود بیا، منتظرم. شروین این کارا چیه؟
زود بشین تو ماشین، بعد مامانم ببینتت. الان میخوای منو به مامانت نشون بدی؟ اگه بابام تو رو ببینه یه مصیبت دیگه میشه. اگه امروز مامانم نبینتت یه مصیبت بدتر به بار میاد. فقط بیا گوش کن. شروین رضا ببینیم پسر کجا مونده؟ زنگ زدی؟ خبر داری ازش؟ اول گوشیش زنگ میخورد ولی جواب نمیداد. الان دیگه کلن خاموش کرده. مهمونا سراغشو میگیرن. بازم زنگ بزن. منم زنگ میزنم. دارم زنگ میزنم مامانه. خواهر، همه مهمونا نگران شدن، میگن چرا هنوز شروین نیومده؟ فرح، راستش من بهتون نگفته بودم. یه گروه از خارج اومدن، یه جلسه خیلی مهمی داره. نمیخواست از دستش بده، برای همین دیر شده. دیگه باید برسه. تو باش حرف زدی؟ آره. ای بابا اشکال نداره، کار واجبه دیگه، کم کم میرسه. میاد تو هم بیا بریم پیش عقد بشینیم. خیلی دیر شده. بیا دیگه، اونم سر شلوغه. بجا گفتم که نگران نباش. چی شده مگه آخه؟ بازم بگیرش دیگه. سلام علیکم، بفرمایید. مهریه چقدره؟ 5 میلیون. اسم داماد؟ شروین سعادت. اسم عروس خانم؟ آیسان. اسم عروس آیسان قباده. خواهر، این دختره کیه؟ شروین، این کارا چیه؟ این دختره کیه؟ اسمش آیسانه. قبلا که بهتون گفته بودم. من دوستش دارم مامان. با همینم ازدواج میکنم. شروین چی داری میگه؟ شروین، نمیفهمم این شوخی چیه داری میکنی؟ این برنامه رو شما رو انداختی، شما شوخی میکنی مامان. منظور دختریه که تو با بی حیایی دستشو گرفتی و اومدی اینجا ها؟ چه فکری کردی؟ من اینو قبولش میکنم؟ مجبوری قبولش کنی مامان. شما مجبورم کردی همچین کاری بکنم. منو ببخش شروین. قبوله که این دختر رو دوست داری، ولی دخترای شریف اینطوری نیستن که دست پسر رو بگیرن و بیان. آخه برداشتی همچین دختری رو آورده جای نیلوی من. معلوم نیست از چه خانواده‌ایه، از چه قماشیه. اصلا خبر داری؟ این دیگه چه حرفیه؟ تو ساکت شو فرح. خودم خیلی خوب میدونم که باید چه درسایی رو به این جور دخترا بدم. بگو چقدر میخوای از زندگی شروین من بری بیرون ها؟ بگو چقدر؟ کوچکترین بیادبی با آیسان رو نمیتونم تحمل کنم مامان. یه کاری نکنید فردا که عروستون شد از کارتون پشیمون بشید. به همین خیال باش. تو چی فکر کردی؟ که قبول میکنم این دختر با این ریختش عروس من بشه؟ شما هم فکر نکنید که من حاضر میشم با هر دختری عقد کنم. دهنتو ببند شروین. قبل از اینکه یک کلمه دیگه از دخترم حرف بزنی اول فکر کن. خودم هم علاقه‌ای ندارم از دخترتون حرف بزنم.
اصلا از خود دخترتون بپرسید که باش حرف زدم. مامان این آیسانه. من بهتون آیسان آیسان وایسا. آیسان نمیخواد نگران منو باشه. ببر خونه. خواهر اینجا چه خبره؟ هنوزم نفهمیدی فرح؟ خواهرت ما رو بد جوری گول زده. نه نصیر، اصلا همچین چیزی نیست. دقیقا همینه خواهر. میدونستی که شروین نمیخواد با نیلو ازدواج کنه، ولی باز ما رو تا اینجا کشوندی. آبروی دختر ما رو بردی. نصیر، شروین بچه است. اگه از روی نادونی همچین تصمیم اشتباهی گرفته، نباید بذاریم به اشتباهش ادامه بده. آقا نصیر، حرف منو باور کن. عروس خونه من فقط و فقط نیلوه. همین. فقط به خواست شما نیست که نیلو عروست بشه خواهر. نصیر، فرح، من شروینو راضی میکنم که فقط با نیلو ازدواج کنه. آخه دیگه کی خواهر؟ دیدی که پسر دنبال دختر دوید رفت. فرح، نصیر، اون بر میگرده. اون میاد خونه. ما یاری میکنیم. امشب عقد نیروانا و رضا رو فقط بخونیم. چه؟ شما داری چی میگی؟ اون اول آخرش بر میگرده. مجبوره که برگرده خونه. اصلا چطور همچین فکری کردی؟ که بعد از آبروریزی دخترم بذارم دخترم دیگه بیاد خونه تو؟ آقا نصیر این چه حرفی آخه؟ فرح، تو باید شوهرتو راضی کنی. آخه من چی بگم؟ هیچی نمیتونم بگم. به خاطر تو آبرومون رفته، دلمون شکسته، کل عمرمون فراموش نمیکنی. اینطوری نگو فرح. تو به هم اعتماد کن. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.